سبب و هر خیلی سبب جدوشان یا خیلیش میگه شوهر میشون عرق یا خیلیش میگه حاضر همه هر بانو خود جدو شدیست نمیدونم دودر جان اگر چیز شبه همو باید دیگر توری نمیآیند چیز نمیآیند برای همین یا دیگر نفهمی میشود برای همین البته همش خوشبخته نیت تا فرزند داشته باشه آباد میشوند باید دیگر دوست میشوند هم که نه اگه با مثل زندگی مستحکم شد مثل بچه را پدر و مادرش نگاه کنه نصیحت کنه دختر را مثل اوچاش نصیحت کنه زندگی هم نقض میشه یک بار مثل عرق خود آمد برای خونه اوچاش بود پشتی بگیره که ای انا هر برده بود حالی یوشو رو بخشیدن ممکن بچه های پیش خیلی نبودن حوض خیلی چشم همه اونجا هر مرد طرف گیرونه بیره دخترش هم بسوره بچهش هم همون تحت نظارت بگیرن اوچا نصیحت کنه که زندگی رو نقص خیلی مقصد که اولش که پدر مادر تربیه فرزند و دیمش خیلی باید ببینن یکمش دختر و بچه هم دیگر که بازیچه نیست از زندگی اشته بود از زندگی هم دیگر فهمی کنن جدا نشون جدا شوی هر چند نمود سبب میشه واقعی سبب شویش سال باور نکردن ازمینیت کردن خدا همه تیج باشه شبخ باشه پرورد هیچ کمی کاری و زوری را نبینن لوی همه تیج باشه آباد باشه خدا هر با همه اولای گفتنیم که اگر مثل شاور چیزی اوچاش نبوده خوشبخت بگردم زندگی رو پیش برم شرفه عدیل دستید نقض میشه یک هستی شوش یک بگه یک طرف بکشه خودش یک طرف زندگی نمیشه برای همون همچون مونسته سال مرفتگی 70 داشتیم هر جوانو خواهش میکنیم که مثل بگپی اوچشم بگردم بگپی خسر شما بگردن شاوروشون رو گوش کنن هر سب مثل شما چیز نبود همه شاورش بود بیو برم ما برم نو پرسیده شاور کرد خودش بیا خونه اوتام میرم اوچام میرم این ما خوشبخت نمیشم برای همون خواهش میکنم که بگپی همون یک دیگر فهمی کنن بگردن زندگی نقض میشه